تیتر اول امشب: ایران درباره ذرات کشف شده اتمی توضیح معتبری نداده. ابراز نگرانی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در جلسه شورای حکام از ابهامات در برنامه هسته ایران. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل رسما ایران را عامل حمله به کشتی اسرائیلی در دریای عمان معرفی کرده. ایران این اتهام را رد کرده. واکنش اسرائیل چه خواهد بود؟ و ستاره‌های هالیوود به جای حضور در هتل هیلتون بیورلی هیلز، محل همیشگی مراسم گلدن گلوب، از طریق زوم در آن شرکت کردند. تاج، برات و سرزمین آواره‌ها جوایز را درو کردند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. همزمان با شروع اجلاس شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، رافائل گروسی مدیر کل آژانس درباره کاهش نظارت بازرسان در ایران و فقدان توضیح معتبر ایران در مورد کشف مواد اتمی اعلام نشده ابراز نگرانی کرده. آمریکا در تلاش با جلب نظر بقیه کشورها قطعنامه علیه ایران در شورای حکام تصویب کنه. در نبود توضیح فنی معتبر از سوی ایران، آژانس به شدت نگرانه که ممکنه مواد هسته‌ای اعلام نشده در مکان‌های اعلام نشده‌ای وجود داشته باشه. بعد از 18 ماه ایران توضیحات لازم، کافی و معتبر فنی در ارتباط با وجود این ذرات ارائه نکرده. در ایران هم محمد جواد ظریف وزیر خارجه در مورد صدور قطعنامه علیه ایران در شورای حکام آژانس هشدار داده. علی اکبر صالحی رئیس سازمان انرژی اتمی هم گفته اگه شورای حکام آژانس قطعنامه علیه ایران صادر کنه واکنش مناسبی دریافت میکنه. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال میکنیم. پیش از همه بریم به برلین آلمان. مهران براتی کارشناس روابط بین‌المللی از این شهر به ما پیوسته. آقای براتی، چطور میبینید؟ به نظر میاد بعد از رفتن آقای گروسی به تهران یک نشانه‌هایی از بهبود روابط آژانس و تهران داره بروز میکنه، ولی انگار دوباره شرایط داره تغییر پیدا میکنه. بله همینطوره. این گزارشی رو که آقای گروسی الان به شورای حکام داده، به ویژه این مواردی که در 3 محل از پیش اعلان نشده ذرات اورانیوم به اصطلاح ساخته شده وجود داره، دست ساخت شده وجود داره که قبلا اعلان نشده بوده و در 18 ماه گذشته هم جمهوری اسلامی هیچ نوع توضیحی نتونسته به آژانس بده که مراکز اینجا کجاست، اینجاهایی که این مواد به حساب پیدا شدن چه محلی بوده، در اون چه ساختمانی وجود داشته باشه. خب این نگرانی به وجود میاره که برمیگرده به کد اصلاحی 3 و 1 از پروتکل الحاقی. کد 3 و 1 میگه که هر کشوری باید اگر در جای جدیدی فعالیت جدیدی آغاز میکنه، مثل همین 3 مرکزی که این ذرات اورانیوم رو پیدا کردند و اعلان نشده، باید 6 ماه قبل این رو به اطلاع آژانس برسونه و اگر توضیحات لازم رو در این مورد نده و رئیس آژانس بر این نظر باشه که فعالیت‌های انجام میگیره اونجا که میتونه برای صلح و امنیت جهان مخاطره آمیز باشه، میتونه به شورای حکام درخواستی بده، به یک مصوبه‌ای رو بگه که یک، اول اون کشور مورد نظر توبیخ بشه، دوم بنا به اصل خطرزا بودن برای صلح و امنیت جهانی مسئله به شورای امنیت فرستاده بشه. آقای گروسی فعلا این صحبت امروزی که در مصاحبه مطبوعاتیشون داشتن و من شرکت کردم و میشنیدم، نظرشون بیشتر این بود سعی در این دارن که از طریق مذاکرات دیپلماتیک مسئله رو به نوعی حل بکنن که کار به یک مصوبه جدید، قطعنامه جدیدی که به شورای امنیت بره نرسه. این مسئله است که مورد نظره، ولی گمان من این هست که شورای امنیت حتما یک قطعنامه توبیخ‌آمیز صادر خواهد کرد. ممنونم از شما مهران براتی کارشناس روابط بین‌الملل با ما.
بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل میگه حمله به کشتی اسرائیلی در دریای عمان کار ایران بوده. نتانیاهو همینطور گفته که ایران بزرگترین دشمن اسرائیل و ما در سراسر منطقه در حال ضربه زدن به ایران هستیم. اما وزارت خارجه ایران اتهام حمله ایران به کشتی اسرائیلی رو قویاً رد کرده. کشتی اسرائیلی هلیوس ری بعد از انفجار تغییر جهت داده و برای تعمیرات در بندر دبی پهلو گرفته. اشکان صفایی همکارم از اورشلیم با ماست. اشکان، اول گمان زنی هایی میشد، الان دیگه در بالاترین سطح نخست وزیر اسرائیل انگشت اتهام رو متوجه ایران کرده. بله، خب صبح امروز در واقع روز ما با این شروع شد که بنیامین نتانیاهو در مصاحبه‌ای که ساعت 7 صبح به وقت محلی با رادیوی ملی اسرائیل داشت، در واقع گفت این به روشنی مشخص هست که این انفجار در این کشتی کار ایران بوده. گفت که ایران بزرگترین دشمن اسرائیل هست. وقتی ازش پرسیده شد در مورد واکنش اسرائیل، گفت که اسرائیل در سرتاسر منطقه به نیروهای ایرانی ضربه میزنه. ساعاتی بعد از اون سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی در کنفرانس مطبوعاتی خودش این اتهام رو رد کرد و گفت که عامل اصلی بی‌ثباتی و در واقع ناامنی به گفته او در منطقه اسرائیل هست. گفت که خلیج فارس و دریای عمان در واقع حوزه امنیتی بلافصل ایران هستن به گفته او، و در واقع نخست وزیر اسرائیل رو متهم کرد که به گفته او یک بیماری وسواسگونه در مورد ایران داره، هرچند که در واقع همزمان هم به اسرائیل هشدار داد و تهدید کرد و گفت که ایران اقدامات اسرائیل رو در ماه‌های اخیر زیر نظر داره و به گفته او در واقع پاسخش در برابر هر گونه اقدامی از سوی اسرائیل دقیق و محکم خواهد بود. باید گفت که روز گذشته هم وزیر دفاع اسرائیل همچین اتهامی زده بود و از اون طرف کیهان در واقع گفته بود که نیروهای مقاومت به گفته او عامل این حمله بودن. ممنونم از تو اشکان صفایی، خبرنگار ما در اورشلیم. معیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل هم از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای جاودانفر، از حرفای امروز آقای نتانیاهو به نظر میاد که اشاره او در واقع به اینکه مواضع ایران رو در منطقه نابود میکنه همون حملاتی هستش که کم و بیش در جاهای مثل سوریه میبینیم. فکر میکنید آیا دولت آقای نتانیاهو به همین رضایت خواهد داد یا ممکنه یک رویارویی جدی‌تری رو شاهد باشیم؟ بستگی داره، واقعا بس ببینیم که اقدامات آینده جمهوری اسلامی چه خواهد بود. در روزنامه مشرق، در سایت مشرق نیوز که وابسته به سپاه پاسداران هستش، دیروز به اسرائیل هشدار داده بود که جمهوری اسلامی گفته که دست نیروهای مقاومت باز هستش برای ضربه زدن به اسرائیل در آبهای مهم مانند دریای عمان، و این میتونه یک مسئله بسیار جدی برای اسرائیل باشه، چون همین امروز سفیر جدید امارات متحده عربی به اسرائیل اومد و الان ما روابط تجاری میخوایم داشته باشیم با کشورهای حاشیه خلیج فارس، و اگر جمهوری اسلامی بخواد با حملاتی به کشتی‌های اسرائیل و کشتی‌هایی که اسرائیلی‌ها اجاره کردن در دریای عمان بخواد یا در خلیج فارس بخواد ادامه بده، این میتونه واقعا تبدیل بشه به یک رویارویی جدید. ولی در این حال به نظر میاد که مسئله سوریه، رویارویی بین اسرائیل و نیروهای وابسته به جمهوری اسلامی ایران در سوریه ادامه خواهد داشت و امکانش هم وجود داره که جنگ در آینده، البته در حال حاضر نه ولی در آینده شاید به عراق هم بکشه. قبلا گزارش هایی بوده که البته تایید نشده که اسرائیل حتی به اهداف نیروهای وابسته به جمهوری اسلامی در عراق هم حمله کرده. بایستی ببینیم که در آینده چه خواهد شد. همونطور که قبلا هم شما در خبر اشاره کردید، الان تحولات جدید در مورد پرونده جمهوری اسلامی هستش در آژانس و اگر مسئله وخیم‌تر بشه به نظر من جمهوری اسلامی سعی خواهد کرد که فشار روی اسرائیل افزایش بده در منطقه و نخست وزیر آینده اسرائیل، حالا بخواد آقای نتانیاهو باشه یا هر کسی دیگه، به نظر من آنها رو بی جواب نخواهد گذاشت. ممنونم از شما. معیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ما. زمین نزدیک 230 میلیون سال قلمروی دایناسورها بود، حدود 65 میلیون سال پیش، اما این حاکمان بلا منازع زمین منقرض شدند. میگن یکی از دلایلش تغییرات آب و هوایی بوده. آیا ما انسان‌ها مثل دایناسورها با تغییرات اقلیمی منقرض میشیم؟
امشب جنگل زدایی رو در ایران و جهان زیر ذره میبریم. اندازه دایناسورها سن داره. قدمتش به 25 تا 50 میلیون سال میرسه. جنگل‌های هیرکانی یکی از کهن‌ترین و مهمترین جنگل‌های دنیان. حالا البته افتادن به جون درختاش. اما چرا قدمت یه درخت اینقدر مهمه؟ این شبکه‌ای که می‌بینید یه شبکه زیرخاکیه. میشه گفت درخت‌ها از طریق یک شبکه قارچی در زیر خاک برای همدیگه غذا تهیه می‌کنن و حتی با همدیگه حرف هم میزنن. اون دایره‌های قهوه‌ای درخت‌های کهنه‌تر یا مرکزی هستند. چون تنومندتر و معمولاً قد بلندترن، آفتاب بیشتری هم میگیرن و با فتوسنتز مواد غذایی مورد نیازشون رو تامین میکنن. تحقیقات نشون داده که این درخت‌های مرکزی به 47 درخت دیگه وصل میشن و خب اگر یکیشون قطع بشه، انگار جلوی کمک رسوندنش به 47 درخت دیگر رو گرفتید. جالبه بدونید اگه خطری تهدیدشون بکنه، اونها به همدیگه هشدار میدن. جنگل‌ها حدود 30% کره زمین رو تشکیل میدن و برای ما منبع غذا، اکسیژن و اصلی ترین نیروی مقابله با گرمایش زمینن. یک درخت به تنهایی میتونه 21 کیلو و 700 گرم دی اکسید کربن در سال جذب کنه. ما تو ایران خیلی جنگل نداریم، بماند که همین رو هم داریم آروم آروم از بین میبریم. اگر بخوایم رتبه بندی کنیم، ایران از نظر مساحت جنگلی بین 56 کشور مقام 45 رو داره و همونطور که میشه دید مقام اول متعلق به روسیه، دومی برزیل و سومی کاناداست. سالانه بیش از 15 میلیارد درخت در دنیا قطع میشه. یعنی مثل این میمونه که هر دقیقه به اندازه 36 تا زمین فوتبال جنگل داره از بین میره. حالا وقتی یه درخت قطع میشه، اون دی اکسید کربنی که جذب کرده بود رو به جو برمیگردونه. در واقع جنگل زدایی یکی از عوامل اصلی تغییرات آب و هواییه و اگر جنگل زدایی خودش یک کشور بود، بعد از چین و آمریکا سومین آلوده کننده هوا به حساب می‌آمد. آمارهای بانک جهانی از جنگل زدایی وحشتناکه. بین سالهای 1369 تا 1395 1,300,000 متر مربع جنگل از بین رفته. این مساحت از کل مساحت کشور آفریقای جنوبی بزرگتره. 90% مربوط به نواحی گرمسیریه. در مورد جنگل‌های نواحی گرمسیری باید بگم که کشور فوتبال یعنی برزیل تو قطع درختان و جنگل زدایی پیشتازه و با اومدن رئیس جمهور جدیدشون شدتش خیلی بیشتر هم شده. اما بذارید از جنگل‌های استوا برگردیم به شمال ایران. جنگل‌های ایران رو میشه به 5 ناحیه تقسیم کرد. یک ناحیه هیرکانی یا خزری، همون که گفتیم قدمتی 50 میلیون سالانه دارن و در شمال ایران هستند. دوم ناحیه تورانی که به طور عمده در مرکز هستند. سوم جنگل‌های بلوط غرب کشور در زاگرس. چهارم نوار ساحلی جنوب خلیج فارس و بالاخره آخری هم ناحیه ارسباران. وضع جنگل‌های ایران خوب نیست. سطح جنگل‌های هیرکانی از حدود 3,400,000 هکتار به نصف رسیده. آمارهای رسمی میگن نواحی صحرایی ایران به سرعت رو به گسترشن و با این اوضاع تا 100 سال دیگه جنگلی در ایران باقی نمیمونه. وضع جنگل‌های زاگرس هم تعریفی نداره. بیشتر آتش‌سوزی‌های جنگلی در این منطقه رخ میده. سال 1398 بیشترین آتش‌سوزی‌ها همینجا بود. 3 برابر حد معمول که باعث شده 280,000 هکتار از سطح جنگلی زاگرس از بین بره. آتش‌سوزی‌هایی که بعضی اعتقاد دارن عمدی بوده. هرچند قوانینی برای مقابله با جنگل زدایی تصویب شده، اما به نظر میرسه دولت خیلی قضیه رو جدی نمیگیره. مافیا و قاچاق چوب، تخریب، تصرف و ساخت و سازهای فراقانونی، ساخت جاده درست وسط جنگل‌ها، آتش‌سوزی‌های عمدی و غیر عمدی همه باعث شده که جنگل‌های ایران بین سالهای 69 و 91 از 19 میلیون هکتار
به نزدیک 14 میلیون هکتار برسه. روندی که البته ادامه داره و الان هم به گفته بعضی محققان به 12 و به گفته برخی دیگه به نزدیک 10 میلیون هکتار هم رسیده. البته بعضی‌ها با توجه به دسته‌بندی‌های پوشش جنگلی اعتقاد دارن که این رقم حتی خیلی کمتر از این حرف است. این مناطق جنگلی البته زیستگاه حیوانات بسیاری از جمله پلنگ ایرانی هم هستند که در حال منقرض شدن. همینطور گوزن زرد ایرانی که فقط در ایران و اسرائیل پیدا میشه و اونایی که در ایرانن حالا در یک قدمی انقراضن. از بین رفتن جنگل‌ها جلوی چشم ما و گاهی با کمک سیاستمداران اتفاق میفته. کم کم داریم به پایان قرن 13 و شروع قرن 14 در ایران نزدیک میشیم. اما شاید با اومدن قرن 15 دیگه خبری از نوار سبز شمال و جنگل‌های بلوط زاگرس نباشه. اعظم بهرامی، پژوهشگر و کنشگر محیط زیست از تورین ایتالیا با ماست. اول میخوام خانم بهرامی ازتون در مورد شرایط جنگل‌ها در ایران بپرسم. واقعا اینقدر که گفته میشه نگران کننده است یا نه؟ خواهش میکنم بله. خانم بهرامی اگه ممکنه دوباره شروع بکنیم، ما ابتدا متاسفانه صدای شما رو نداشتیم. بفرمایید. خب متاسفانه ارتباط ما با خانم اعظم بهرامی دچار مشکل هست. اوکی، اگر بتونیم در ادامه برنامه باز خواهیم گشت به خانم بهرامی، ولی فعلا بریم به خبری دیگر. عذرخواهی میکنم از شما و از خانم بهرامی. دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا دیشب برای اولین بار بعد از ترک کاخ سفید در اجلاس سالانه اقدام سیاسی محافظه‌کاران در اورلاندو فلوریدا سخنرانی کرد. همونطور که پیش بینی میشد حسابی از سیاست‌های دولت بایدن انتقاد کرد و در مورد ایران هم گفت اگه انتخابات عادلانه برگزار شده بود و من برنده شده بودم، در اولین هفته میتونستم به توافق جدیدی با ایران برسم. تحریم‌ها رو نگه دارید و مذاکره کنید. دولت جدید آمریکا میخواد که تحریم‌های ایران رو برداره و میگن بیایید بدون هیچ تحریمی برای رسیدن به یک توافق مذاکره کنیم. بذارید یه چیز رو بهتون بگم. اگه انتخابات عادلانه برگزار شده بود، نتایج کاملا متفاوت بود و در اولین هفته میتونستیم به یه توافق جدید با ایران برسیم. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا با ماست. آقای کیان خوش آمدید به برنامه. مدتی بود شما رو زیارت نکرده بودیم. میخوام پیش از هر چیز ازتون بپرسم که به نظر میاد در این کنفرانس سیپک آقای ترامپ همچنان مرکز توجه همه جمهوری خواهان هست و به شکلی خیلی ها دارن میگن که آینده حزب جمهوری خواه هم به شخصیت آقای ترامپ گره خورده. شما هم همینطور فکر میکنید؟ بله، در حال حاضر همین نشانه ها حکم بر همین تعبیر دارند و میبینیم که از ایشان استقبال بسیار بسیار گرمی میشه در حزب. این علیرغم این هست که ایشان حمله های متعددی به آقای میچ مکانل داشته و چند شخص دیگه، ولی میبینیم که در داخل حزب تغییراتی اتفاق افتاده. معمولا حزب جمهوری خواه آمریکا رو طرفدار تجارت ها و مراکز پرقدرت مالی و یا وال استریت میدونستن، ولی امروز میبینیم که یک گردشی، یک چرخشی در حزب اتفاق افتاده که امروز کارگران و طبقات شاید نچندان مرفه جامعه به سوی آقای ترامپ گرایش پیدا کردن. این که میگم سوی آقای ترامپ گرایش پیدا کردن، ضرورتاً این گرایش به حزب جمهوری خواه نیست. حزب جمهوری خواه مشکلات و مسائل بسیاری داره. امیدواریم که بتواند حل کند این مسائل رو، برای اینکه اگر این کار رو نکند نمیشود پیش بینی پیروزی برای اعضای حزب داشت. ولی نکته بسیار مهمش همین آقای ترامپ هست دیگه. همونطور که خودتون هم گفتید، آقای مثلا میچ مکانل کمی پیشتر گفته بودش که حتی میشه آقای ترامپ رو در دادگاه‌های عادی هم محاکمه کرد. الان میگه که اگر بخواد نامزد حزب جمهوری خواه بشه از او حمایت میکنم. یعنی به نظر میرسه در یک مقطعی بالاخره بدنه اصلی جمهوری خواهان بعد این تصمیم جدی رو بگیرن که آیا آقای ترامپ رو میخوان بخشی از هویتشون باشه یا نه. بله، و این مشکل خواهد بود، برای اینکه با اینکه راه دیگه‌ای هم به نظر نمیرسه و اعضای حزب و مدیران حزب و برنامه‌ریزان حزب روشنی میبینند که ایشان محبوبیت داره، ایشان هنوز
هنوز در آمریکا از طرفداران بسیار بسیار قرص و محکمی برخورداره و به نظر من حزب توان کنار گذاشتن آقای ترامپ رو نداره. ممنونم از شما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا با ما. دیشب 78مین مراسم جوایز گلدن گلوب برگزار شد و اعضای انجمن مطبوعاتی خارجی هالیوود به بهترین‌های دنیای سینما و تلویزیون جایزه دادند. جایزه بهترین فیلم درام به سرزمین آواره‌ها یا عشایر رسید که تا اینجا بیش از 150 جایزه از جشنواره‌های مختلف گرفته. خیلی از منتقدان میگن در اسکار هم از شانس‌های اصلیه. برای دومین بار در تاریخ این جوایز جایزه بهترین کارگردانی هم به یک زن رسید که البته اولین زن آسیایی تبار هم هست که جایزه بهترین کارگردانی رو میگیره. 78 سال پیش انجمن مطبوعات خارجی هالیوود اولین دوره این جوایز رو برگزار کرد. گفته میشه چون قبل از اسکار برگزار میشه، حتی روی رأی اعضای آکادمی علوم و هنرهای سینمایی آمریکا هم تأثیر داره. اینها بعضی از فیلم‌هایی بودن که در سالهای اخیر جایزه گلدن گلوب رو گرفتن و بعد از اون جایزه اسکار رو هم از آن خودشون کردن. معمولاً چند هفته قبل از مراسم با مشخص کردن فیلم‌ها و سریال‌های تلویزیونی که در طول سال به نمایش در اومدن، از اعضای انجمن که الان 87 نفرن میخوان نامزدهاشون رو در هر رشته اعلام کنن و بهشون از 1 تا 5 امتیاز بدن و چند هفته بعد هم ازشون میخوان که در هر رشته بهترین رو انتخاب کنن. البته امسال انتقاداتی هم به گلدن گلوب شد، مثلا اینکه در مورد اینکه اعضای انجمن میتونن هدایای شرکت‌های سازنده فیلم و سریال رو قبول کنن و این ممکنه روی رأیشون اثر بذاره. کم توجهی به فیلم‌های مربوط به غیر سفیدپوستان هم مورد انتقاد قرار گرفته. همینطور در بین اعضا حتی یک سیاه‌پوست هم نبود. سینما ایران تا به حال یک جایزه گلدن گلوب برده، جدایی نادر از سیمین ساخته اصغر فرهادی که در سال 1390 به عنوان بهترین فیلم خارجی شناخته شد. اما در مورد جزئیات بیشتر مراسم امسال و تفاوتاش با سالهای قبل، اینجا در استودیو همکارم نوید غضنفری با ماست. نوید، اول در مورد همین اسم این فیلم ها هم همیشه اختلاف نظر وجود داره، بالاخره آواره ها یا عشایر. من ترجیح میدم که در واقع سرزمین کوچنشینان یا سرزمین خانه به دوشان ترجمه کنم، به خاطر اینکه در واقع لایف استایل این سبک زندگی این کاراکترهایی که توی فیلم هستن اینه که نه اینکه فقیر و بیچاره هستن و نمیتونن که مشکل فیلم مشکل معیشتی هست، منتها بحث این نیست که نمیتونن از عهده در واقع سرپناه بر بیان، دوست دارن که به این مدل زندگی بکنن. از این مشکلات فنی که ما هم امشب کم نداشتیم، در حتی مراسم دیشب هم دیدم همون اولین جایزه که می‌خواستن بدن صدا برقرار نشد. فردا حالا من می‌خوام به طور کل یکم بیشتر بگم راجع به همین حال سوتی‌ها یا اشتباهات تکنیکی که وجود اومد. ما همیشه هر سال منتظر بودیم که این غافلگیری‌ها توی نامزدی‌ها یا توی جوایز پیش بیاد. به نظر من امسال نکته‌ای که بود این غافلگیری‌ها بیشتر توی همین اتفاقاتی بود که طی برنامه به وجود اومد. حتی شوخی‌ها اونقدر با مزه نبود که این اتفاق‌ها باعث شد که جذابیت بده به ماجرا. مثلا جان بویگا همون اول انتظار نداشت که جایزه رو بگیره برای نقش مکمل توی سریال استیو مک‌کوین. شلوارش رو نشون داد، گفت ببین اصلا لباسم آماده نیست حتی، و چون فقط بالا تنش روی حالا ارتباط اسکایپی بوده. اینا اتفاقا به نظرم خیلی همه نشسته بودن کنار خانواده‌شون روی کاناپه و اینکه مثل ما اون خیلی احساس خودمونی به آدم دست میداد. به نظرم اون حتی از جوایز و نامزدها خیلی بهتر بود. خیلی‌هاشون هم با تیشرت و لباسای عادی بود، برخلاف معمول که با تاکسیدو و لباسای بسیار عیونی ظاهر میشن. اینو میخوام ازت بپرسم که خیلی تمرکز شده بود روی در واقع اینکه اقلیت‌ها، گرایش‌های مختلف جنسی هم حضور پررنگتری داشته باشن. به نظر میاد که حتی خود برگزار کنندگان مراسم هم در واقع به خود مراسم انتقادی داشتن. انتقاد بود فرداد، ولی به نظر من دیشب اگر یک برنده کلی بگیریم، حتی اگه با احتساب کسایی که جوایز رو اهدا می‌کردن و یا مثلا سفرای در واقع HFPA که دیشب فرزندان اسپایک لی بودن، به نظر من حضور اقلیت‌های نژادی بعد از میتونیم بگیم مثلا حالا تم مهاجر و اینکه همون بحث روند آسیایی ها، چون امسال هم به هر حال جایزه به یک زن آسیایی رسید مثل پارسال که به یک فیلم کره‌ای، البته منظور من درخششش است، نه الزاما در گلدن گلوب، ولی خب فیلم انگل درخشش خود انجمن بود نه برنده ها.
چون سیاه‌پوستی مثلا میگن در خود اعضای انجمن وجود نداره. این انتقاد بهشون وجود داشت، ولی اگر که دقت کنید در روند انتخاب نامزدها و یا برنده ها می‌بینیم که این اصلا نمود پیدا نمی‌کنه و حتی به نظر من دیشب جوری شب اقلیت‌های نژادی میشد که خونده بشه. و یک تفاوت عمده اگر بخوای بگی بجز حالا این بخش فنیش باز سالهای پیش چه بود؟ نکته که خیلی برای من حائز اهمیت دیشب این که خب به هر حال خودت گفتی اولین زن آسیایی در واقع برنده این در نامزدها هم بعد من این رو بگم که برای اولین بار ما 3 تا نامزد زن داشتیم در قسمت کارگردان ها که این خودش در نوع خودش بی‌نظیره و تا حالا نداشتیم همچین چیزی رو. تعداد مردا در واقع 2 نفر بودن و زنها 3 نفر که این برای اولین بار اتفاق افتاد. نکته دیگه که دوست داشتم بگم به هر حال بازم دیوید فینچر بود که همچنان نتونست که گلدن گلوب رو ببره. ممنونم از تو. همکارم نوید غضنفری اینجا در استودیو با ما. به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا و همین موقع بدرود. آقا دمت گرم.